درود به شما دوستای خوبم. امروز جلسه سوم کوانتوم می‌خوایم با هم ادامه بدیم و می‌خوایم بدیم چیزایی که تا به امروز یاد گرفتیم به چه کارمون بیاد و در زندگی روزمره‌مون به چه دردی می‌خوره. و تا آخر ویدیو حتما تماشا کنید، چون در آخر تمام چیزایی که تا به امروز یاد گرفتیم و به جمع‌بندی میرسیم و نکات آخر ویدیو خیلی مهمه. پس تا آخر با هم باشید. خب میخوام در مورد یکی از ذرات عجیب کوانتوم که باید بدونید صحبت کنم و یه رفتار جالبش اینه که اگر کوانتوم در حالتی قرار بگیره که بتونه دو وضعیت متفاوت رو تجربه کنه، در کدوم حالت قرار میگیره؟ در هر جفتش. و اگر باز تو این نقطه قرار بگیره که بتونه دو وضعیت جدید رو پدید بیاره، در کدوم حالتش قرار میگیره؟ باز در آن واحد در هر جفتش حضور داره. و این نکته خیلی قشنگشه و یه جوری این به جهانهای موازی هم ربط پیدا میکنه که بعداً در موردش بیشتر برات توضیح میدم. ذرات کوانتومی رفتار خیلی عجیبی دارن و در واقع ما چیزی که از زندگی امروزی داریم نگاه میکنیم و درکی که داریم ناقصه و رفتار ذرات کوانتومی چیز دیگر رو دارن به ما نشون میدن و ما متوجه شدیم دنیا یا واقعیت هستی چیزی که ما میپنداریم نیست. در واقع رفتارهای زندگی به شکل دیگه است، یه قوانین دیگه بر این دنیا حاکمه و داره طبق اون قوانین جلو میره و این قوانین از درک ما خارجه و چیزی که ما در روزمرگی باهاش داریم کار میکنیم با واقعیت هستی کاملا متفاوته و واقعیت هستی یه جوری دارن از طبق قانون کوانتومی پیش میرن و کوانتومی حرکت میکنن. یکی دیگه از رفتارهای عجیب کوانتوم که لازمه بدونید کوانتوم تانلیه، یعنی تونل زنی کوانتوم. یعنی چی؟ یعنی ذرات میتوانن از مانعی که از منظر فیزیک کلاسیک غیر قابل عبوره عبور کنن. یعنی چی؟ یعنی که شما یه شی رو از بالا به سمت زمین رها کنید، به زمین برخورد میکنه و اگر باز تکرارش کنید به محض رها شدن شی به زمین برخورد میکنه. اینطوری بهش فکر کنید که اگه شی رو ما رها کردیم و در لحظه برخورد با زمین در یک لحظه ناپدید میشه و در لحظه بعد در زیر زمین حضور پیدا میکنه و این اتفاق با سرعت نور انجام میگیره. به این اتفاق میگن تونل زنی کوانتوم. از نظر فیزیک کلاسیک این اتفاق غیر ممکنه، ولی از نظر فیزیک کوانتوم این کار شدنیه و اسمشو گذاشتن تونل زنی کوانتوم. و نکته جالبش اینه که یک ذره کوانتومی میتونه الان اینجا حضور داشته باشه و لحظه بعد توی یک شهر دیگه باشه، یا میتونه یک لحظه کوانتومی الان اینجا حضور داشته باشه و لحظه بعد توی قاره دیگه پدید بیاد. همین ذره که اینجا بود میتونه توی قاره دیگه در آن واحد پدید بیاد و این خیلی قشنگه. به این حرکت میگن تونل زنی کوانتوم. و نکته جالبش اینه که بدن ما یک ساختار الکترونی داره، یک ساختار کوانتومیک داره و یه جوری درباره ما هم این قضیه صدق میکنه. خب میخوایم در مورد آزمایش خیلی جالب با هم صحبت کنیم و بدونیم که اصلا این ذرات در زندگی ما چه نقشی دارن و اصلا چه تأثیری بر زندگی ما دارن و یا چطور ما میتونیم از این ذرات در زندگیمون استفاده بکنیم. یک آزمایشی در سال 1978 توسط توماس یانگ انجام شد به نام آزمایش دو شکاف. طبق این فرضیه این آزمایش ما متوجه میشیم ذرات کوانتومی چقدر مهمن و چقدر در زندگی ما در آمیخته است و با درک این ذرات ما چطور میتونیم زندگیمون رو تغییر بدیم و چطور اتفاقات جدیدی رو وارد زندگیمون بکنیم. حالا بهتون توضیح میدم و متوجه این قضیه میشید. طبق این آزمایش اومدن یک منبع نور رو اینجا قرار دادن و یک تیغه اینجا قرار دادن که داخلش دو شکاف قرار داشت و این قسمت رو یک پرده حساس به نور قرار دادن. اونا انتظار داشتن زمانی که منبع نور رو روشن میکنن و فوتون رو به سمت تیغه پرتاب میکنن در این سمت پرده دو نقطه نوری پدید بیاد. اما وقتی این آزمایش رو انجام دادن نور یه رفتار دیگه‌ای کرد و اون چیزی که انتظار داشتن اتفاق نیفتاد. روی پرده به جای دو نقطه کل صفحه از نور پر شد و نور به حالت موجی عمل کرد و به حالت ذره‌ای عمل نکرد. یعنی که کل صفحه نورهای به صورت تیر روشن قرار گرفت که به اتفاق میگفتن تداخل امواج، اینترفیرنس ویو. و این سوال براشون پیش اومد که چرا ما وقتی فوتون رو داریم به سمت تیغه شلیک میکنیم اون سمت پرده دو نقطه به وجود نمیاد و نور داره به صورت موج عمل میکنه به جای اینکه ذره باشه و دو نقطه رو پدید بیاره. اومدن یه ابزرور اضافه کردن، یه مشاهده‌گر. اومدن بغل این تیغه یه دوربینی رو قرار دادن که متوجه بشن که زمانی که دارن فوتون رو پرتاب میکنن به سمت تیغه ذرات فوتون اونجا چه عکس‌العملی قرار نشون بدن یا چرا اون اتفاق نمیفته. زمانی که دوربین اونجا کار گذاشتن و منبع رو روشن کردن
اتفاق خیلی عجیبی افتاد. این بود که دو شکاف روی پرده وجود اومد و نور از حالت موجگونه خارج شد و به صورت ذره عمل کرد و ما دیگه پردهمون به صورت کامل از نور پر نشد، بلکه همون دو شکاف نور روی پرده پدید اومد و خیلی عجیب بود این قضیه. و اومدن دوباره دوربین رو حذف کردن و دوباره رفتار نور تغییر کرد، به صورت موج شد و کل صفحه پر شد و دوباره دوربین اضافه کردن و دوباره رفتار فوتون‌ها تغییر کرد، به صورت ذره عمل کردن و دو نقطه رو به وجود آوردن. و یک کار جالب دیگه هم کردن، اومدن زمانی که دوربین رو کاشته بودن به طور قایمکی دوربین رو حذف کردن و زمانی که دوربین رو خاموش کردن رفتار ذرات در آن واحد تغییر کرد و از حالت ذره به صورت موجگونه در اومدن. اینا باعث شد که بفهمن که ذرات شعور دارن، ذرات میفهمن شما دارید نگاهشون میکنید و ذرات متوجه این هستن که شما شاهدشون هستید و اونا رو نمیتونید اصلا گول بزنید به هیچ وجه. به این اتفاق میگن observer effect، اثر مشاهده‌گر. یعنی ذرات هم در آن واحد موج هستن و هم در آن واحد ذره و تغییر بین این دو حالت به نگاه شما بستگی داره. اصلا خیلی بمبه. ببینید بدن ما از یک میدان واحد بیکران پدید اومده و همه ما انسان ها به هم وصل هستیم و همه موجودات به هم وصل هستیم. منظورم اینه که به همه درختان، به همه حیوانات، به ستاره ها، به کیهان ها، یعنی وقتی میگم همه چی، ما به همه چی وصلیم و از یک میدان واحد ما به وجود اومدیم و این نگاه ما به جهانه که به ظاهر از همه چیز جداییم، از همه چیز گسسته‌ایم و زندگی رو به طور انفرادی داریم تجربه میکنیم، ولی اینطور نیست. در این جهان کثرت وحدت حاکمه. همه ما از یک میدان واحد تجلی پیدا کردیم و همه چیز یک ساختار واحد داره. حالا میرسیم به این نکته خیلی مهم در رابطه با observer effect، اثر مشاهده‌گر. و انیشتین در این رابطه یه جمله خیلی مهم داره، میگه که هر سامانه کوانتومی در هر لحظه پتانسیل ذره بودن و موج بودن را همزمان در خود داره و اینکه به شکل ذره نمود پیدا کنه یا به شکل موج بسته به نگاه ناظر داره. به این مغز آدم متوجه میشه، یعنی نگاه شما بر روی ذرات کوانتومی نشون دهنده اینه که اونا قراره چه رفتاری رو بکنن. اینکه شما به هر چیزی به چه جنبه‌ای داری نگاه میکنی، داری رفتارشون رو تعیین میکنی، داری بهشون میگی چطور عمل کنن و این قضیه برمیگره به همون قانون جذب و اینجور چیزایی که شما ابتداییشو میدونید و از نظر علمی این قضیه اینجوری اثبات شده. اینکه نگاه شما به عنوان اینکه یک ناظر هستید تعیین میکنه ذرات چگونه عمل کنن و وقتی این قضیه رو میفهمید به کل نظر در مورد همه چیز عوض میشه و متوجه میشی که چقدر نقطه توجه تو در رابطه با زندگی روزمره مهمه و چقدر تأثیرگذاره. نگاه ناظر شکل واقعیت رو تایید میکنه یا شکل واقعیت رو تغییر میده. یعنی شما زمانی که چشتون میبندید اونجا چیزی وجود نداره، چشتونی که باز کنید هست، ببندید نیست، باز کنید هست. و انیشتین که این موضوع هنوز براش جا نیفتاده بود میگفت که اگه من پشتم به ماهه یعنی اونجا نیست و اگه نگاهش کنم هست، چطور میشه؟ آخر ماه هست یا نیست؟ و بعد از تحقیقات متوجه شدن که حتی اگه شما به ماه نگاه نکنید کسی دیگه هست که داره به ماه نگاه میکنه و حتی اگر هیچ کس به ماه نگاه نکنه یه یونیورسال ابزرور وجود داره، یک ناظر جهانی که اون داره به این قضیه نگاه میکنه و اصلا این حجت رو تمام میکنه. و حالا در نهایت میدونیم که ما ناظر جهان زندگی خودمون هستیم و خودمون هستیم که با نگاه کردنمون به زندگیمون واقعیتامون رو رقم میزنیم و متوجه میشیم که از نظر هستی خوب یا بد معنی نداره، بلکه نگاه ما به اون قضیه است که مهمه و شکل اون رو تعیین میکنه. در واقع طرز نگاه ما هست که به هستی شکل میده و باید از این بعد حواسمون باشه که به غذای اطرافمون به چه دیدی نگاه میکنیم و منتظر چی هستیم و تدارک چه چیزی رو در زندگیمون داریم میبینیم و منتظر همون باشیم که برامون اتفاق بیفته. در نهایت صحبت باید متوجه این باشید که زندگیتون رو آگاهانه انتخاب کنید و متوجه این باشید که چه چیزی رو دارید تو زندگیتون فرا میخونید.
مرسی که گوشاتون انرژی خوب رسوندید. تا جلسه بعد، ارادت.